مدت‌ها پیش از آن که نخستین موشک از خاک ایران برخیزد، کشور پارس سرزمین ستاره شناسان بود. 1000 سال پیش عمر خیام طول زمانی 1 سال را به طور دقیق و همزمان با تغییر فصلها اندازه گرفت، با دقتی که جهان تا قرنها بعد به آن نرسید. رصدخانه‌ها در مراغه و اصفهان قد برافراشتند، در حالی که بخش بزرگی از جهان هنوز از آسمان شب می‌هراسید. پس شاید شایسته بود که در سال 1958 تنها 1 سال پس از اسپوتنیک، ایران یکی از اعضای بنیانگذار کمیته استفاده صلح‌آمیز از فضای ماورای جو سازمان ملل شود. این رویا از همان روز نخست در میان ایرانی‌ها وجود داشت، اما رویاها موتور می‌خواهند. داستان امروزین از سال 1998 میلادی آغاز می شود. ایران منزوی از تحریم‌ها، آب دیده از 8 سال جنگ غیر منصفانه‌ای که از سوی عراق به ایران تحمیل شد. ایران قراردادهایی با روسیه و چین امضا کرد. قرار بود با هم ماهواره بسازند. در میان آنها ماهواره مخابراتی کوچکی به نام مصباح. چراغ ساخته شد. چراغ آزمایش شد. چراغ هرگز پرواز نکرد. گرفتار در سیاست و تأخیرهای بی پایان، درسی به مهندسان ایرانی آموخت که هرگز فراموشش نکردند. اگر برای رسیدن به فضا به دیگران تکیه کنی، شاید هرگز به آن نرسی. در سال 2004 سازمان فضایی ایران متولد شد و 1 سال بعد، اکتبر 2005، نخستین تکه از رؤیا به حقیقت پیوست. موشکی روسی برخاسته از میان برف، سینا 1 نخستین ماهواره ایران را به مدار برد. جعبه‌ای کوچک از مدارهای الکترونیکی، چرخان به گرد زمین که به فارسی نجوا می‌کرد. یک سواری قرضی بود، اما برای نخستین بار چیزی ایرانی بر فراز جهان پرواز می‌کرد و در تهران مهندسان با یکدیگر پیمانی خاموش بستند. دفعه بعد خودمان پرتاب می‌کنیم. پس در کویر استان سمنان آن را برپا کرده و ساختند. سفیر، موشکی باریک اندام با 22 متر بلندا، به زحمت ساخته شده بر پایه موتورهای موشک‌های ساخت ایران. تنها 50 کیلوگرم میتوانست بلند کند، اما مال خودشان بود. آگوست 2008 نخستین تلاش برای امتحان سفیر بود. در دل شب اوج گرفت و درست بر لبه فضا در ارتفاع 150 کیلومتری بود که در طی مرحله دوم از کار افتاد. ایران آن را آزمایش نامید. جهان آن را شکست خواند. در حقیقت هر دو بود. و همچنین این نیز یک درس دیگر بود. در پی آن 6 ماه بیخوابی‌های شبانه پیش آمد، تا آنکه در ادامه روی موشکی که از دل آن بیداری‌ها و زحمت‌ها بیرون آمد، ماهواره‌ای به اندازه 1 دستگاه مایکروویو سوار کردند. تنها 25 کیلوگرم، با 1 کلمه که بر بدنش نقش بسته بود: امید. 2 فوریه 2009. آتش. مرحله جداسازی بی‌نقص. مرحله دوم پایدار. و سپس بر صفحه‌های نمایش چراغی سبز. ماهواره در مدار. ایران تنها 9مین کشور تاریخ شده بود که ماهواره‌اش را خودش ساخته و با موشک خودش پرتاب کرده بود. امید تنها چند هفته در مدار زندگی کرد و سپس به خانه بازگشت، همچون شهابی سوزان بر فراز اقیانوس اطلس. اهمیتی نداشت، امید پرواز کرده بود. اکنون پرتاب‌ها آهنگ گرفته بودند. هر بار یک ماهواره کوچک و هر یک مهارتی تازه. 2011 رصد، نخستین ماهواره تصویربرداری ایران. تصاویرش خام و دانه دانه بودند، اما برای نخستین بار ایران از فضا به خودش می‌نگریست. 2012 نوید، ساخته دست دانشجویان، 2 ماه به دور زمین چرخید. برنامه فضایی داشت، همچون یک مدرسه بود و نسلی کامل را می‌پروراند. اما فضا آسان نمی‌بخشد. ماهواره‌ای به نام فجر از رسیدن به آسمان سرباز می‌زد. 1 شکست، سپس شکستی دیگر، چنان سهمگین که برج پرتاب را ویران کرد. و سپس 3مین. ایران هیچ کدام را اعلام نکرد. جهان به کمک تصاویر ماهواره‌ای تماشا می‌کرد. 2 سال بلند، سپید دم بر نیامد.
تا 2 فوریه سال 2015. درست 6 سال پس از امید، سرانجام فجر به مدار رسید و کاری کرد که هیچ ماهواره ایرانی پیشتر نکرده بود. موتور خودش را روشن کرد و مدارش را تغییر داد. مانوری کوچک، گامی بزرگ. این واپسین پیروزی این سفیر کوچک بود، چون ایران در همان حال چیزی بسیار بزرگتر می ساخت. در اسطوره‌های ایرانی سیمرغ پرنده‌ای جاودان است، چنان کهنسال که 3 بار پایان جهان را به چشم دیده و چنان فرزانه که همه چیز را می‌داند. ایران این نام را بر موشک تازه اش نهاد. 27 متر بلندا و با وزن 87 تن، ساخته شده برای بردن ماهواره‌های واقعی به مدارهای واقعی. اما این ققنوس پیش از آن که پرواز بیاموزد، بارها در آتش سوخت. جولای 2017 نخستین سیمرغ اوج گرفت، اما به مدار نرسید. شکست. ژانویه 2019 ماهواره دانشگاهی پیام با موشک 455 ثانیه پرواز می کند، 7 دقیقه و نیم، زمانی جان فرسا، تا آنکه در مرحله 3 می میرد و شکست. 1 ماه بعد سفیر پیر برای آخرین بار می‌کوشد با ماهواره‌ای به نام دوستی، اما دوستی به مدار نمی‌رسد. آگوست 2019 موشکی بر سکوی پرتاب منفجر می‌شود، پیش از آن که حتی پرواز کند. زمین سوخته از فضا عکس برداری می‌شد تا همه جهان ببیند. فوریه 2020 ظفر، ماهواره جدا می‌شود، پرواز می‌کند و سقوط می‌کند، کندتر از سرعت مداری، و در اقیانوس غرق می‌شود. 11 سال پس از امید 5 شکست پیاپی. تحریم‌ها گلوی زنجیره تامین امکانات را می‌فشرد. منتقدان می‌پرسیدند آیا این رویا به بهایش می‌ارزد؟ و اینجا داستان 2 پاره می‌شود. چون در همان حال که گروهی در روشنایی دست و پنجه نرم می‌کرد، گروهی دیگر در سایه‌ها می‌ساخت. 22 آوریل 2020 تنها چند هفته پس از سقوط ظفر، جهان مبهوت ماند. از پایگاهی پنهان در کویر نزدیک شاهرود، سپاه پاسداران ایران که به طور موازی برنامه فضایی دیگری را می‌گرداند که تقریباً هیچ کس از وجودش خبر نداشت، موشکی به نام قاصد را پرتاب کرد. پیام آور جواب داد در همان تلاش نخست. نور، نخستین ماهواره نظامی ایران به مدار رسید. پس از 5 سال شکست در برابر چشم همگان، ایران به فضا بازگشته بود، از دری که هیچ کس نگاهش به آن نبود و صد شکسته شده بود. نور 2 در 2022 و نور 3 در 2023 با دوربین‌هایی هر بار تیزبین‌تر و دورتر در شمال بر موشکی روسی، غولی تازه برخاست، خیام، ماهواره رصد کننده 600 کیلوگرمی با قدرت تفکیک 1 متر به نام شاعر و ستاره شناسی که 1000 سال پیش آسمانها را اندازه می گرفت. قطعات پازل در جای خود می نشستند و سالی که همه چیز را دگرگون می کرد در راه بود. 2024 20 ژانویه موشکی تازه، قائم 100، نخستین ماهواره بر سوخت‌جامد ایران، از سکو قرش کلان برمیخیزد، میجهد و ماهواره ثریا را تا 750 کیلومتری پرتاب می‌کند، بلندتر از هر ارتفاعی که موشک ایرانی به آن رسیده بود. و 8 روز بعد، در 28 ژانویه، پس از 7 سال و 5 شکست، ققنوس سرانجام برخاست. سیمرغ راست و درست پرواز کرد و نه 1 ماهواره بلکه 3 ماهواره رها کرد. مهدا، کیهان 2، هاتف 1، پراکنده در مدارهایی به ارتفاع 1100 کیلومتر. در اسطوره‌های کهن ایرانی، سیمرغ قهرمانان را بر پشت خود می‌برد. و 2024 هنوز تمام نشده بود. در فوریه پارس 1، ماهواره‌ای تصویربردار. در سپتامبر چمران 1 در حال آموختن مانور در مدار. در نوامبر کوثر و هدهد، نخستین ماهواره‌هایی که بخش خصوصی ایران ساخته بود. طراحی شده به دست شرکتی از مهندس‌های با میانگین سنی 25 سال. و در دسامبر سیمرغ بار دیگر پرواز کرد.
با 300 کیلوگرم بار سنگین‌ترین محموله تاریخ ایران، از جمله سامان 1، نخستین یدککش فضایی کشور، ساخته شده برای راندن ماهواره‌ها به سوی جهان‌های بلندتر. برنامه‌ای که با ژنرال‌ها و وزیرها آغاز شده بود، اکنون از آن دانشجوها و شرکت‌های نوبنیاد شده بود. بزرگترین سال تاریخ فضایی ایران بود. جاده هنوز شکست‌هایی در خود داشت. در اوایل 2025 ماهواره‌ای کوچک از دست رفت. یادآور آنکه فضا هرگز آسان نمی‌شود. اما این بار هیچ کس ناامید نشد. کهنه‌کارها فقط شانه بالا انداختن. برگردیم سر کار. جولای 2025 ناهید 2 ماهواره‌ای مخابراتی به این سامانه می‌پیوندد و در دسامبر پیروزی دوگانه، 3 ماهواره در یک پرتاب و در میانشان پایا با 150 کیلو وزن، پیشرفته ترین ماهواره رصدی که ایران تا کنون به پرواز درآورده است. و آنگاه جام جم، نخستین ماهواره ایران در مسیر مدار ایستای زمین، 36,000 کیلومتر بالاتر از زمین، جایی که ماهواره برای همیشه بی حرکت بر فراز یک نقطه از سیاره می ایستد. امروز بر کرانه‌های دریای عمان پایگاه فضایی تازه‌ای در چابهار سر برمی آورد، ساخته شده برای موشک‌های سنگین‌تر و مقصدهای دورتر. در کنار نقشه‌های غول‌هایی که در راهند، سفیر کوچک تقریباً به اسباب بازی می‌ماند. بیش از 25 ماهواره ساخت ایران تاکنون به سوی ستاره‌ها فرستاده شده‌اند. داستانی است که جهان با 2 نگاه تماشایش می‌کند: با تحسین برای مهندسیش و با نگرانی، چرا که همان موشک‌هایی که ماهواره می‌برند، ریاضیات موشک‌های جنگی را نیز ترسیم می‌کنند. آن بحث هرگز پایان نیافته است. اما سیاست را که کنار بگذاریم، یک داستان می‌ماند. داستانی به کهنه‌سالی ستاره شناسی خیام. ملتی که به او گفتند نمی‌تواند به آسمان برسد، تصمیم گرفت خودش امتحان کند. از میان 11 شکست، از میان تحریم‌ها و ناکامی‌ها و سالهای بلند تاریک که هیچ چیز پرواز نمی‌کرد، با جعبه‌ای 25 کیلوگرمی آغاز شد به نام امید. هر تلاش، هر شکست، هر پیروزی، از یک سواری قرضی در سال 2005 تا آستانه مدار زمین ایستا، 31 پرتاب و این شمار همچنان ادامه دارد.